سلام تماشابینان گرامی، خلاصه خبرهای مهم 21 ایون تاجیکستان را از پایگاه خبری بامداد برایتان پیشکش میکنیم. شروع میکنیم از یک نگاه کوتاه به سرخط خبر مهم روز در این برنامه. بازداشت 5 عضو مافیای تاجیکو در تاتارستان، همشهری های خودشان را حق بستند. امریکا شاید اویاسی از افغانستان گریزانیده شده را به تاجیکستان توفه کند. یک زاده ازبکستان را در ایران برای قتل دو روحانی شیعه به دار آویختند. دیمیتری موراتوف مدال جایزه نوبلیش را 103.5 میلیون فروخت و همه این پول را به کودکان اوکراین خیر کرد. ماریا زخارова با پیراهن تاجیکی چکن در تن همه را به وجد آورد. و اکنون تفصیلات خبرها. وزارت کارهای داخلی جمهوری تاتارستان روسیه از پاره برهم دادن یک گروه متشکل جنایتی عبارت از زادگان تاجیکستان خبر داد که در طول چند سال هموطنان خودشان را دول بسته از این حساب کار و فر داشتند. در عملیات بازداشت مافیای تاجیکو در پایتخت تاتارستان شهر قزان، نیروهای ویژه از جمله صبر، امان و گروم اشتراک داشتند. دادگاه ناحیه واحد شهر قزان روز 2 میلیون سال 2022 این 5 نفر را به حبس گرفت. علیشیر مولانوف بنا به فرضیه تفتیشات رهبر این گروه، مولانوف مؤسس شرکت ساتورن سرویس است که با سالن ماشین های اوزدیو در شورای امیتیفسک در یک سراغه جایگیر شده. یکی از بزرگترین سالن های ماشین در قزان است. خالمراد میرزایف، پسر او لقمانجان میرزایف، فروخجان سلطانوف، سلطانجان سلطانوف، بنا به اطلاع نشریه محلی بیزنس آنلاین، مقامات حفظ حقوق وقت جدن از پی این گروه ریکترهای تاجیک افتادند که یک تاجر خوشمیوه که نیز از تاجیکستان است از حق سپاری به آخر به این مافیازهای ناسیرم به جان آمده به پلیس شکایت کرد. او نقل کرده است که از سال 2017 به این مافیازها 10 میلیون روبل پول نقد حق داده است و همچنین به مبلغ 1 میلیون روبل دیگر از او خوشمیوه گرفتند. به گفته این صاحبکار ریکترها تهدیدش کردند که اگر به آنها عقد ندهد به نزدیکانش از جمله به فرزندان صاحبکار ضرر خود را میرسانند. تاجر از ترس به خاطر امنیت نزدیکانش 5 سال به این جنایتکاران حق سپریده است. بعد بازداشت این ریکترها معلوم شد که این تاجر به جان رسیده تنها نبوده است. اخیراً حق کندن آنها باز از 3 زاده دیگر تاجیکستان آشکار شده است. از جمله در همان سال 2017 آنها یک صاحبکار تاجیک را از بازداشت شدن پرونده جنایتی به ضدش ترسانیده پیشنهاد کردند که میتوانند مشکل او را در عوض 300,000 روبل حل کنند. آنها بعدا این صاحبکار را با 300,000 دیگر دوله بستند. همین طور در سال 2021 این مافیاسها یک مردکار تاجیک را بر دروغ 130,000 روبل قرضدار کرده او را 10 روز به پول در یک کتیج کار فرمودند تا که قرضش را ادا کند. همین طور آنها یک تاجر دیگر خشک میوه که او هم از تاجیکستان بود برای حل کدام مشکلیش با تاجیکان دیگر 400,000 روبل طلب کرده تهدید کردند که اگر پول ندهد خودش را لطوکوب مال و ملکش را نابود میکنند و درباره‌اش معلومات نشر خواهند کرد که در بین همه بی آبرویش میکنند. بیزنس آنلاین می نویسد که در همه این حالت‌ها اعضای مافیای تاجیکو جبر دیده ها را به ماشین بار کرده به بیرون شهر به یگان جنگل می بردند و به قول مردنک زده سخت می ترسانیدند تا که به جدیت حرف آنها باور کنند. حالا این 5 نفر بر اساس قسم 4 ماده 159 کودکس جنایتی روسیه به قلابی گروهی و در 4 مورد بر اساس قسم 3 ماده 163 به تماجوی گروهی عیبدار می شوند. به آنها برای قلابی همچون جزا تا 10 سال زندان و برای ریکت از 7 تا 15 سال تهدید میکند. این بار اول نیست که گروه های متشکلانه جنایتی تاجیکو در روسیه آشکار و اعضایش زندانی میشوند. ایالات متحده آمریکا میتواند چرخبال و هواپیماهایی را که واشنگتن به حکومت قبلی افغانستان توفه کرده بود و پیلوت‌های افغان این چرخبال‌ها و هواپیماها را در عرفه به دست طالبان سقوط کردن حکومت به تاجیکستان گریزانیدند به خود تاجیکستان توفه کند. این سخنان را فرمانده ستاد مرکزی ارتش آمریکا گنرال مایکل کوریلا بیان داشت. گنرال کوریلا هفته گذشته از تاجیکستان بازدید کرد و روز 15 میلیون سال 2022 در شهر دوشنبه با یک سلسله از راهبران اول این جمهوری از جمله با پرزیدنت امامعلی رحمان ملاقات داشت. ماه آگوست سال 2021 جنگجویان حرکت تندرو طالبان در روزهای خروج نیروهای آمریکا و ناتو از افغانستان قدرت را در آن کشور باز به دست خود گرفتند. در آن روزها دهها پیلوت افغان همیراقان و برخی زنان و فرزندان خود را به چرخبال و هواپیماها بار کرده از افغانستان رو به فرار آوردند. از جمله گفته میشد که تنها به تاجیکستان و ازبکستان دو همسایه شمالی افغانستان بیش از 6 چرخبال و هواپیما را گریزانیدند.
شماره دقیق اویاتی به تاجیکستان آورده شده در یگان جا اعلان نشده است، ولی ماه اکتبر سال 2021 امریکا 191 خلبان افغان و اهل خانواده های آنها را از تاجیکستان به کشورهای امن سیام انتقال داده بود. رژیم نو طالبان دیر باز طلب دارد که کشورهای همسایه از جمله تاجیکستان و ازبکستان هواپیماها و چرخبالهای به این کشور گریزانیده شده را به کابل برگردانند، ولی ژنرال امریکایی مایکل کوریلا اظهار داشت که این چرخبال و هواپیماها دقیقاً به افغانستان برگردانیده نمیشوند، چون که به تعبیر او آنها مال طالبان نیستند. فرمانده ستاد مرکزی ارتش امریکا از قوه‌های مسلح تاجیکستان اظهار سپاس کرد که تا امروز امنیت این هواپیماها و چرخبالها را تامین کردند. او افزود امریکا با حکومت تاجیکستان برای پیدا کردن بهترین راه و شیوه مؤثر استفاده آنها را کار کرده ایستادند. ژنرال مایکل کوریلا همچنین گفت ما امیدواریم که بتوانیم یک قسم یا همه این هواپیماها و چرخبالها را به حکومت تاجیکستان بدهیم. من هنوز یگان زمان مشخص را گفتن نمیتوانم، ولی ما تمام کوشش را به خرج خواهیم داد تا این کار صورت بگیرد. این هزارات فرمانده بلندپایه امریکا به احتمال غالب ناراضگی شدید حکمان نو افغانستان را به بار خواهد آورد. مدال برنده جایزه صلح نوبل در سال 2021 سردبیر نشریه روسی نووایا گازتا دمیتری موراتوف روز 20 میلیون در روز بین المللی گریزه ها در مزایده هریتیج در نیویورک امریکا با نرخ بی سابقه 130 میلیون و 500 هزار دلار فروخته شد. جریان مزایده که مرکز مطبوعات نیویورک تایمز در منهتن دایر شد در سامانه مزایده هریتیج به طور مستقیم نمایش داده شد. هریتیج در یک بیانیه گفت تمام پول از فروش مدال موراتوف به دست آمده به خاطر کمک به کودکان در اوکراین و کشورهای اطراف آن به صندوق کودک سازمان ملل انتقال داده خواهد شد. یک قسم این پولها برای کمک به گریزه های اوکراینی صرف خواهد شد. قبل از شروع مزایده از دمیتر موراتوف دیگر باره پرسیدند که آیا او در حقیقت میخواهد مدالش را بفروشد. او تصدیق کرد و مدال را با نرخ ابتدایی 700 هزار دلار به فروش ماند. الکی بعد چند دقیقه قیمت آن را خریداران تا به 16 میلیون بالا بردند، ولی بعد این یک نفر نامعلوم توسط تلفن برای مدال موراتوف 130 میلیون و 500 هزار دلار پیشنهاد کرد که دیگر کسی این نرخ را زدن نتوانست و با همین مزایده جمع شد. نرخی که مدال موراتوف فروخته شد در تاریخ مدال های جایزه های نوبل سابقه ندارد. تا کنون نرخ اعظم بلند 4 میلیون و 760 هزار دلار بود که سال 2014 در مزایده کریستیز برای مدال برنده جایزه نوبل بیولوژ امریکایی جیمز واتسون دادند. واتسون جایزه نوبلی را برای کشف ترکیب مولکولای دینکا به دست آورده بود. مدال های جایزه نوبل با عکس مؤسس این جایزه زینت یافته 175 گرم وزن دارند و حجم طلا در ترکیب آن 18 کرات را تشکیل میدهد. دمیتری موراتوف که خودشون نشریه‌اش در روسیه برای آشکارگوییشان تحت تعقیب و فشار دائمی مقامات قرار دارند، ماه اکتبر سال 2021 همراه با خبرنگاران فیلیپینی ماریا ریسا برای تلاش‌هایشان در امر حمایت از آزادی بیان که زمینه دموکراسی و صلح ثبات است سزاوار جایزه صلح نوبل دانسته شدند. موراتوف الکی ماه دکامبر اعلام کرد که تقریبا همه مبلغ پول جایزه‌اش را که بیش از 40 میلیون روبل را تشکیل میداد به صندوق خیریه و برای کمک به ژورنالیستان تقسیم میکند. 1 یونی سال 2022 در روز بین المللی کودکان موراتوف در تلگرام کانال نووایا گازتا اعلان کرد که مدال جایزه نوبلیش را به فروش گذاشته. تمام پول از فروش آن به دست آمده را برای کمک به کودکان اوکراین روان میکند. دمیتری موراتوف که 60 سال دارد یکی از اساسگذاران نووایا گازتا به شمار رفته. از سال 1995 اینک 27 سال باز سردبیر این نشریه است. نووایا گازتا با گزارش‌های تحقیقاتی خود درباره مشکلات حقوق انسان در روسیه نام برآورده است. روز 20 یونی سال 2022 در زندان وکیل‌آباد شهر مشهد در استان خراسان رضوی ایران جوان 21 ساله زاده ازبکستان عبداللطیف مرادی را به دار کشیدند. غلامعلی صادقی رهبر قوه قضاییه استان خراسان رضوی گفت حکم اعدام عبداللطیف مرادی در حضور افراد ملکی و مقامات در محبس وکیل‌آباد مشهد به اجرا رسانیده شد. صادقی گفت عبداللطیف مرادی فرزند محمد طاهر در پی قتل دو روحانی شیعه در حرم امام رضا یکی از مکانهای برای شیعه خیلی مقدس شهر مشهد با جرم محاربه و ایجاد وحشت در بین مردم محکوم به اعدام از روی به دار آویختن شده بود. حمله خونین به حرم رضوی روز 5 اپریل سال 2022
در روزهای اول ماه شریف رمضان و 2 روز پس از کشته شدن 2 روحانی سنی در شهر گنوباد در 280 کیلومتری جنوب مشهد روی داد. در ویدیوهای نشر شده دیده می شود که روز 5 اپریل عبداللطیف مرادی کرد را در بغل پنهان کرده بدون مشکل از صداهای امنیتی عبور می کند و وارد حرم امام رضا می شود. در صحن حرم او 3 روحانی شیعه را می بیند که با هم صحبت دارند. مرادی به این 3 نفر نزدیک شده ناگهان با کرد به آنها حمله می کند. بعد این همه مرادی تا چند دقیقه دیگر کرد در دست نمیگذارد که او را دستگیر کنند. تنها بعد چند دقیقه محاصره به یکی از پاسبانهای حرم میسر شد که از قفا به جوان ازبکستانی حمله آورده او را از پای بیفتاند و کرد را از دستش بگیرد. بر اثر جراحت برداشتهاش حجت الاسلام محمد اصلانی در جای حادثه و حجت الاسلام محمد سابق بعد 2 روز در بیمارستان جان باخت. روحانی سیم جوانتر بود و با کمک طبیبان از مرگ نجات یافت. مقامات ایران این حمله را بلافاصله حمله تروریستی عنوان کردند و در یک فیلم مستند که در تلویزیون‌های دولتی ایران نشر شد عبداللطیف مرادی پیرو عقیده‌های تکفیری عنوان شد که نسبت به اهل تشیع بدبینی داشته است. تحقیق و بررسی این پرونده توسط قوه قضاییه و دادگاه ایران روز 7 ایون سال 2022 یعنی همگی بعد 2 ماه دادگاه عبداللطیف مرادی را در محاربه یعنی جنگ با خدا مجرم شناخت و محکوم به قتل کرد. این حکم نیز همگی 13 روز پس از صدورش به اجرا رسانیده شد. اکثر 83 میلیون اهالی ایران را شیعه ها تشکیل میدهند. شماره سنی ها در ایران از 5 تا 10% رقم زده می شود. مشهد با بیش از 3 میلیون اهالیش دومین شهر بزرگ ایران و یکی از مکانهای عمده مقدس برای اهل تشیع به شمار می رود. ولی در مشهد شماره بزرگ از اهل سنت از جمله افغان ها، ترکمن ها، ازبک ها و خلقهای دیگر نیز به سر می برند. تماشابینان عزیز، یادآور می شویم خلاصه مهمترین اخبار تاجیکستان را از پایگاه خبری بامداد تماشا دارید. برنامه را ادامه می دهیم. ساکن 27 ساله جماعت چارکوی اصفهان مفزونه سنگینووا روز 2 ایون در تولدخانه شهر خوجند چارگانیک 4 دختر به دنیا آورده است. آنها را فاطمه، زهرا، انیسه و مونیسه نام کردند. منبع اساسی درآمد این عائله خوشبخت از حساب مهاجرت کاری بوده. شوهر مفزونه سنگینووا به این دلیل تا حال فرزندان چارگانیکش را ندیده است. پدر خوشبخت هنوز در مهاجرت کاری در روسیه قرار دارد. خبر تولد چارگانیک در یک عائله جوان از جماعت چارکو را روز 21 ایون سال 2022 با تکیه به شبکه تلویزیونی SM1 خبرگزاری سود نیوز نشر کرد. در تولدخانه شهر خوجند گفتند که فاطمه، زهرا، انیسه و مونیسه را با اصول برش قیصری یا کیسر و سیچینی از بدن مادر گرفتند. این زن را روز 2 ایون تخمینا ساعت 11:30 به تولدخانه ما آوردند. همان روز به دلیل وجود پاتولوژی‌ها جراحی برش قیصری انجام داده شد. 4 دختر با وزن‌های 1 کیلو و 600 گرم، 1 کیلو و 80 گرم، 1 کیلو و 180 گرم و 1 کیلو و 300 گرم به دنیا آمدند. روز اول وزن طفلان نوزاد وزنین ارزیابی میشد چون که آنها نورسید به دنیا آمدند. آنها را در اینکوباتور برای نگاهبینی نوزادان جای کردیم. حالا وضع هم مادر و هم طفلانش خوب است. آنها تحت نگاهبینی با دقت طبیبان قرار دارند، گفتند رهبران تولدخانه. مفزونه سنگینووا یک پسر 5 ساله داشت و اکنون یک باره مادر 6 فرزند شد. معروف نبیف اجرا کننده وظیفه رئیس جماعت چارکو به خبرگزاری سود نیوز خبر تولد چارگانیک را تصدیق کرد و گفت بابای نوزادان الکی به ما برای درست کردن شهادتنامه‌های تولدشان مراجعت کرد، ولی از بس که تولدخانه هنوز سند تولد نداده است ما نمیتوانیم شهادتنامه دهیم. معروف نبیف افزود که بعد از تولدخانه برآوردن نوزادان مأموریت جماعت به این عائله خوشبخت حتما کمک خواهد کرد. تولد سه‌گانیک و چهارگانیک یا پنجگانیک در تاجیکستان خیلی کم اتفاق میافتد. در اول سال 2021 سروناز اسکر و دلیر فیض‌الله صاحب یک باره 4 فرزند 2 پسر و 2 دختر شدند. آنها را فاطمه، زهرا، حسن و حسین نام گذاشتند. 30 دکبر سال 2019 در عرفه سال نو دلنوزه محمدووا از دهه باباجان غفورов نویه قبادیان بار اول در تاجیکستان 5 گانیک 2 پسر و 3 دختر به دنیا آورد. آنها را حسن، حسین، فاطمه، خدیجه و کبریا نام گذاشتند. حکومت ولایت ختلان برای این طفلان 5 گانیک چند حجره علاوگی ساخت. ماریا زخارova نماینده رسمی وزارت کارهای خارجه روسیه روز 20 ایون سال 2022 در صفحه‌هایش در شبکه‌های اجتماعی عکس‌هایی را نشر کرد که در این عکس‌ها او در چهاربینی‌های جمعیتی پیراهن تاجیکی چکن در تن ظاهر می‌شود. در یکی از عکس‌ها ماریا زخارova
کورتای چکن تاجیکی در تن در حال ثبت شده است که از پسش گنبدهای طلایی کلیسا می‌نمایند. در عکس دیگر او باز هم در کورتای چکن در تن همراه دخترش و اجرا کننده نقش گرگ در جریان نوارگیری فیلم نو درباره کلاه سرخک عکس گرفته است. در این روایت نو افسانه گرگ بور و کلاه سرخک، گرگ سفید است. کلاه‌ها را باشد میتوان قرض گرفت. امروز به ما چگونه نوار گرفتن فیلم را نشان دادند که روز 22 سپتامبر به نمایش می‌دراید. خبر داد زخارova در زیر این عکس در تلگرام. بنا به خبرها زخارova در مراسم افتتاح هفته مود در مسکو نیز با کورتای چکن ظاهر شده است. هفته مود را طراح شناخته روس ویاچسلاو زایسف تشکیل کرده است. بسیاری ها در زیر این عکس‌های زخارova نوشتند که چکن تاجیکی به او خیلی زیبا است. ماریا زخارova 46 سال داشته. از اوگوست سال 2015 اینک قریب 7 سال باز نماینده رسمی یا به اصطلاح دیگر سخنگوی رقم 1 وزارت خارجه روسیه است. خانم زخارova در این مقام با انتقادهای نمکین و گاه خیلی تند و تیزش از کشورهای غرب و رهبران آنها نام برآورده است، ولی درباره تاجیکستان دور به مشاهده میرسد او همیشه بالا نگرم و معمولا حرفهای مثبت مینویسد. و حالا یک مرور کوتاه به اخبار کریمینالی و حادثه‌های ناخوش روز. کمیته ایالت‌های فوق‌العاده تاجیکستان خبر داد که شام 20 ایون از کانال دریواسیونی ورزوب در کوچه نادره نویه اسماعیل سامانی جسد یک مرد شخصیتش نامعلوم را پیدا کرده از آب بیرون آوردند. بنا به این منبع شام 20 ایون سال 2022 ساعت 19:54 دقیقه ناظر میلیسیای منطقوی به نوبتدار فوری ریاست ایالت‌های فوق‌العاده شهر دوشنبه خبر داد که در داخل کانال دریواسیونی ورزوب که از کوچه نادره نویه اسماعیل سامانی عبور میکند جسد یک شخص نامعلوم نمودار شده است. دسته مخصوص زودعمل نجات ریاست به جای حادثه سفربر گردیده جسد را که یک مرد تخمینا 35 ساله 40 ساله بوده است از آب بیرون آوردند و به مقامات حفظ حقوق سپردند. کمیته ایالت‌های فوق‌العاده گفت شخصیت غرق شده و سبب‌های فاجعه هنوز معلوم نیست. مقامات به تفتیش حادثه آغاز کردند. در همین حال روز 20 ایون پرویز تیوی با نشر یک ویدیو خبر داد که جسد بیجان یک کودک 9 ساله که 20 روز باز در کوفتگوف بود از زیر پول شهر بختار یافتند. یادآور می‌شویم یک روز قبل کمیته ایالت‌های فوق‌العاده تاجیکستان خبر داد که یک ساکن 36 ساله دهه موج نویه رودکی با جسارت و تلاش کم نظیر جان دو بانوی جوان را از خطر غرق شدن در آب رود ایلاق نجات داده است. همچنین همان روز 19 ایون ساکن 22 ساله دهه فالکون نویه شامنصور شهر دوشنبه هنگام ماهیگیری در رود کوفرنیان غرق شده است. بنا به آمار کمیته ایالت‌های فوق‌العاده از اول سال جاری در آب‌های تاجیکستان علیه حدود 60 نفر از جمله 30 کودک سنشان تا 16 غرق شدند. سال گذشته در تاجیکستان 155 نفر از جمله 75 کودک غرق شده بود. کمیته ایالت‌های فوق‌العاده تاجیکستان خبر داد که بر اثر ترکش بالون گاز و سوختار صبح 20 ایون سال 2022 در داخل کاوهخانه لولا واقع در خیابان رودکی نویه شامنصور شهر دوشنبه 3 نفر سنشان از 20 تا 36 ساله جراحت برداشتند. قبلا وزارت کارهای داخلی تاجیکستان مجروح شدن تنها یک نفر را تصدیق کرده بود. بنا به اطلاع کمیته ایالت‌های فوق‌العاده یک نفر این جراحت برداشتگان ساکن جماعت چوینگران شهر وحدت بوده 20 سال داشته است. دو نفر دیگر ساکنان شهر دوشنبه میباشند که یکی 32 ساله و دومی 36 ساله میباشد. همه آنها به بیمارخانه مرکزی رقم 3 شهر دوشنبه انتقال و بستری کرده شدند. صبح 20 ایون سال 2022 ساعت 09:20 دقیقه در کاوهخانه لولا واقع در خیابان رودکی بالون گاز موی ترکیده در پی آن در درون کاوهخانه در مساحت 5 متر مربع سوختار به عمل آمد. در ویدیویی که شاهدان به پرویز تیوی فرستادند دیده میشد که از درون کاوهخانه دود میبراید و بر اثر ترکش شیشه های آن شکسته روی کوچه پر از شیشه پر شده است. وزارت کارهای داخلی رعایت نکردن طلبات قاعده های بی‌خطری را سبب ترکش بالون گاز در کاوهخانه لولا نامید. مرکز مطبوعات وزارت کارهای داخلی تاجیکستان روز 21 ایون سال 2022 خبر داد که روزهای 19 و 20 ایون در دو صدمه در شهرک گنج‌آباد در کنار وحدت و در جماعت غازیان نویه باباجان غفورov دو کودک به هلاکت رسیدند. 19 ایون سال 2022 تخمینا ساعت 11:50 دقیقه راننده ماشین تمغه تویوتا احرارov رحمت الله سال تولدش 1982 ساکن شهر دوشنبه هنگام حرکت از سمت شهر وحدت به سمت شهر دوشنبه در راه ماشینگرد شهرک گنج‌آباد از عهده اداره واسطه نقلیات نبر آمده پیادهگرد خردسال سعید و یاسمینه سال تولدش 2015 ساکن جماعت دیهات
روحاتی رو پخش نموده است. در نتیجه کودک جراحت وزن جسمانی برداشته در بیمارخانه به هلاکت رسیده است. همین طریق 20 ایون سال 2022 تخمین ساعت 15:55 دقیقه راننده ماشین تمغه مرسدس بنز سپرینتر جمیلوف عبدالرحیم سال تولدش 1976 ساکن نوع باباجان غفوروف هنگام حرکت در جماعت دیوت غازیان به خطری حرکت راه را تامین کردن نتوانسته هنگام به قفو حرکت کردن خرسال فرمان فریدونزاده سال تولدش 2020 ساکن نوع مذکور را پخش نموده است. در نتیجه طفل خرسال جراحت وزن جسمانی برداشته در بیمارخانه به هلاکت رسیده است. راههای تاجیکستان از لحاظ صدمه و پرخطر دانسته میشوند. بنا به آمار رسمی وزارت کارهای داخلی تاجیکستان سال 2021 بر اثر 1102 صدمه نقلیاتی در راههای این جمهوری 395 نفر به هلاکت رسیده، 1218 نفر جراحت جسمانی برداشتند. 10 نفر از قربانیان صدمه ها را در راههای تاجیکستان نابالغان تشکیل میدهند. تماشابینان عزیز و گرامی، این بود مرور به خلاصه چند خبر مهم امروز تاجیکستان. خبر و گزارش های بیشتر از تاجیکستان و درباره تاجیکستان و اطراف آن را در سامانه پایگاه خبری بامداد در این نشانه پیگیری نمایید: www.bomdad.com. خوش باشید.